برای همین داشتم بهت زنگ می‌زدم که بتونم عذرخواهی کنم. آره، واسه چی بهم زنگ میزنی؟ وقتی مادرت بهم گفته که من برم دیگه واسه چی بهم زنگ میزنی؟ اینها چیه داری بهم میگی؟ دارم حقیقت رو بهت میگم. پس همه اون حرفایی که بهم زدی چی؟ گفتی هر چی بشه ولم نمی‌کنی. ها؟ بگو. دارم ازت سوال میکنم. تو چشام نگاه کن. ولی این چیزا همیشه بوده. دو نفری که عاشق همن باید خیلی سختی‌ها رو تحمل بکنن. کاره. خب که چی؟ مادرت میذاره آب خوش از گلمون پایین بره ها؟ چی داری میگی عزیزم؟ من دارم از تو حرف میزنم. مادرت چی؟